بسم الله الرحمن الرحیم. شاگرد عزیز، درس بعدی ما شما فصل چهارم هست. در قسمت محلول ها ما شما میتونیم به ادامه درس قبلی خود امیر ادامه بدیم. اما قسمی که ما شما میبینیم تماما مایاتی که در بدن ما شما قرار داره همه به شکل محلول ها هستند. اونها از چندین جو ساخته شدن یا دو یا چند جو ساخته شدن که چند میتونیم، یعنی اکثر پروسه هایی که در اجسام حیات صورت میگیره تماما مربوط به محلول ها میشه، یعنی همه ارتباط با محلول ها دارند. اما قسمی که دیگه شما میفهمید محلول ها به اشکال مختلف است. مثلا محلول مایع در مایع است، مانند که ما شما آب و الکل میگیم که محلول مایع در مایع قابلیت حل شدن دارن، از دو ساخته شدن. دیگه محلولی که ما شما جامد در مایع، مثلا نمک، آب ما شما میتونیم بگیم محلول نمک و همچنان در آب. دیگه ما شما محلول مایع در جامد داریم، مانند زنج، یعنی پتگری و زنج گفتم میتونیم که اگر شما او را حرارت بدین میبینید یک مقدار آب خارج میشه. دیگه محلول داریم گاز در مایع، مانند نوشابه هایی که شما می‌نوشید یا از جمله چیز محلول ها حساب میشن. دیگه محلول گاز در گاز داریم، مثلا ما شما گاز کربن دی اکساید، اکسیژن، کربن مونوکساید، یعنی گازات هوایی هم مربوط محلول هستند. دیگه مایع در گاز هست، ما شما گفتم میتونیم بخارات آب، ایره محلول مایع در گاز میگن. جامد در جامد است، مثلا ما شما الیاش ها را میگیم، مس و طلا، قسمی که شما در طلا میبینیم 25 عیار، 21 عیار، 18 عیار، یعنی مقدار طلا و مس در بینش میباشه. دیگه محلول گاز در جامد داریم، این ذرات یا دوده هایی که به طرف بالا میره، خصوصا از حمام یا بخارات وجود داره. دیگه محلول جامد در گاز داریم، این دوده را گفتیم. و گاز در جامد مانند چونه آب نارسیده، اگر مقدار چونه را در بین آب بندازین میبینین که یک مقدار گاز خارج میشه و اون دوده و در گاز هم ما شما دوده یا دوده هایی که خارج. اما به صورت عموم گفتن میتونیم که محلول ها را کدام سیستم؟ محلول های عبارت از سیستم های متجانس، یعنی هر یک از اجزا در بین جزء دیگر به شکل مولکول و اتم ها یا اینها منتشر شدیم. به صورت عموم محلول ها دو جو ساخته است، یکی ماده منحله هست و دیگه محلل هست، یعنی یکی ماده منحله حل کننده و دیگه محلل. میتونیم بگیم که محلل یعنی حل کننده و ماده منحله یعنی حل شونده، چیزی که در از او قابلیت حل شدن را داشته باشد. محلل چیست؟ ماده که در جریان تشکیل محلول شکل و ترکیب خود تغییر ندهد، ایره به نام محللیات میکنند. ماده منحله عبارت از مقدار ماده که در جریان تشکیل محلول شکل و ترکیب خود تغییر بده و ایره به نام ماده منحله یاد میکنند. حالا گفتم میتونیم ما شما که محلول ها را به صورت عموم، یعنی از نگاه حالت اگریگات سه حالت میگن، حالت جامد هست، مایع هست و گاز هست. این سه حالت به نام حالت اگریگات یاد میکنند. اما محلول از نگاه غلظت اینا به دو دسته هستند، یکی محلول های غلیظ است و دیگه محلول های رقیق. محلول های غلیظ کدام محلول هایی را ما شما گفتم میدیم که مقدار ماده منحلش، یعنی چیزی که قابلیت حل شدن را داره زیاد باشه، او را غلیظ میگن. مثلا ما شما میگیم الکل 95% میگیم غلیظ است، یا 98% یا سلفوریک اسید 98% غلیظ. و همچنان رقیق مقدار مادهش هم کمتر باشه، مثلا میگیم الکل 25% یا 30%. چی معنا؟ یعنی در 100 گرم 25 گرم از این ماده منحله. دیگه محلول ها را از نگاه حالت نگاه جسامت ذرات که یعنی اینا را به صورت عموم به دو دسته تقسیم کردن، یکی محلول های کلویدی هست و دیگه محلول های حقیقی. در اینجا البته در قسمت در بحث شما همچنان میتونید ببینید در اینجا باز هم ما طبقه بندی از داره گفتیم این که محلول های حقیقی هست و همچنان محلول های کلویدی. محلول های حقیقی را هم به صورت عموم به دو دسته طبقه بندی کردن، یکی مرکبات عالی است و دیگه مرکبات پست. مرکبات عالی به معنی چی؟ یعنی کتلهشان بزرگ باشه، از او خاطر اونها را به نام مرکبات عالی یاد می‌آورند. مرکبات پست دارای کتله کوچک هستند. با جسامت ذرات در مرکبات عالی که هست در اونجا هم گفتم میتونیم ما شما
بعد در گفتم ما شما گفتیم که این محلول نگاه جسامت و ذرات گفتیم بر دو دست هستند. یکی محلول های حقیقی هست و دیگر محلول های کلویدی هستند. محلول های حقیقی را هم به دو دسته دیگر تقسیم کردن، یکی مرکبات عالی و دیگر مرکبات فصل است. مرکبات عالی که دارای کتله مولکولی بزرگ هستند. جسامت ذرات در از این مرکبات ما شما هست 1 الی 10 نانومتر است. اما در مرکباتی که دارای کتله مولکولی کوچک هستند یا بنا مرکبات پایینی یا پست یاد میکنند، این جسامت ذرات در از جا 1 نانومتر است. اما در محلول های کلویدی باید گفته شود که در جسامت ذرات در از این محلول ها از 10 الی 100 نانومتر می باشد. ما شما گفته میتونیم که این محلول های کلویدی از مولکول ها تا بزرگ از کاغذ فیلتر تیر میشه، با میکروسکوپ دیدن نمیشه، اما اینا با سیستم یا به شکل تعلیق باقی میمانند در اونجا. هم ما شما گفتم میتونیم که یعنی به شکل آویزان یا به شکل تعلیق از مربوط به نسبت های تقویم. تعلیق چی را گفتم میتونیم ما شما سیستم های تعلیق یا دلیل که ما شما میگیم که ذرات ماده منتشره در محیط انتشار به حالت تعلیق وجود داشته باشه یا آویزان میگن. سیستم تعلیق را به صورت عموم به دو گروه طبقه بندی کردن، یکی امیلیشن هست، یکی سسپیشن هست. امیلیشن چی را میگیم؟ در این صورت که ماده انتشار یا در میگیم که ماده منتشره و در محیط انتشار هر دو به شکل مایع باشند. مثلا ما شما میگیم که تیل و آب هر دوش مایع هست، اما در یک سرحد در بین از اینها وجود داره و آره گفتم میشنیم که این چیز از یکی دیگه مجزات و یا به طور مثال ما شما میگیم که ذرات کوچک روغن در بین آب یا قطرات تیل در بین آب میبینیم به شکل مغلق یا آویزان میباشند. از او خاطر ما شما گفته اینمی مرکبات به شکل میگن به حالت تعلیق میگن. برو بار مرا